سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. بریم برای ضررها و بررسی ضررها ببینیم چه چیزی این ویدیوی امروز برای ما داره. خب، قبل از هر چیزی موقعی که ما پای چارت میشینیم باید شرایط بازار رو بدونیم که داره ساختارا پشت سر هم شکل میگیره یا اینکه داره اینجوری بازار تو هم حرکت میکنه و یا مثلا داره اینجوری پشت هم روی اوردر بلاک ها سفارش ثبت میشه و حرکت میکنه. ما باید شرایط مختلف رو بشناسیم و وقتی که پای چارت میشینیم با توجه به اون زمانهای مهمی که توقع یه سری اتفاقات و حرکت ها رو و جمع کردن نقدینگی ها رو داریم، توی اون زمانهای مشخص دنبال طرز فکر و معامله کردن باشیم. و اگر با شناخت اون شرایط دیدیم که الان توی این سشن، توی این کیلزون شرایط خوبه واسه کار کردن، کار انجام بدیم. اگر دیدیم شرایط خوب نیست، دست نگه داریم و صبر کنیم تا یه شرایطی که مطلوبه برای کار کردن هست شکل بگیره و بعدش شروع به کار بکنیم. این چارت یک ساعته طلا هست که میبینیم این هفته یه شکست رو به پایین داشتیم، اصلاح داشتیم و دوباره شکست رو به پایین. حالا داره اصلاح میده به بالا و بعدش دوره بریزه به سمت پایین. اولا که ما اینجا یه فیر ولیو گپی داریم که اگر این دیلینگ رنج رو برای تایم فریم یک ساعته در نظر بگیریم، گپ ما افتاده توی اوتی و گرون فروشی و قیمت اومده به EQ هنوز برخورد نکرده و برگشته به سمت پایین. باز اینجا میبینیم که یه فیر ولیو گپ کوچیک دیگه داریم. این پایین دوباره یه فیر ولیو کوچیک دیگه داریم که اینا میتونه باعث واکنش قیمت و حمایت به سمت بالا بشه که بیاد قیمت داخل گرون فروشی و از اونجا بریزه به سمت پایین. اگر این اتفاق بیفته، ما اینجا استخر نقدینگی داریم، یه کفی داریم که این اومده پایین، این کف رو نزده و برگشته به سمت بالا. حالا شکسته، ساختارها داره به سمت پایین شکل میگیره. از همه مهمتر برای انتخاب کردن دارایی‌های مؤثر که قیمت دنبالش میخواد بره، حمایت ساختاراست که میبینیم اینجا دو تا شکست رو به پایین داریم. آرایه‌های گرون فروشی مثل اینجا که ما یه اوردر بلاک 2 ساعته داریم یا حداقل اینجا یه فیر ولی گپ داریم که قیمت اومده خورده بهش و شکسته به سمت پایین. داریم میبینیم که هم ساختارا داره به سمت پایین میشکنه، هم آرایه‌ها داره باعث مقاومت قیمت میشه و قیمت رو میفرسته پرت میکنه به سمت پایین. حالا که داره روند ما، اوردر فلوی ما تو تایم فریم یک ساعته به سمت پایین نشون میده جهتو، ما میایم نقدینگی هایی که پایین هست رو انتخاب میکنیم و دنبال این هستیم که از گرون فروشی ها قیمت به سمت پایین حرکت کنه. حالا ما اگر بخوایم کار کنیم توی این شرایط کجاها برای ما مطلوبه؟ امروز رو نگاه بکنیم. اینجا ساعت 1:02، اینجا دیگه ساعت 2 شده و ببینید از وقتی که ساعت 2 شده قیمت داره تو هم حرکت میکنه و از بالا و پایین داره استخرای نقدینگی رو شکار میکنه. میاد پایین اینجا رو میزنه، بعد میاد بالا، تمام این استخرای نقدینگی که بالا هست رو شکار میکنه. حالا در طول این حرکتی که داره انجام میشه، داره سقف و کف سشن ها رو برای ما میسازه. یعنی چی؟ یعنی ما مثلا از عقب‌تر اگه بخوایم در نظر بگیریم، یکمی من بیام عقب‌تر، از ساعت 8 که آسیا شروع میشه، ببینید از اینجا که شروع میشه، اینجا میشه کف سشن آسیا و اینجا میشه سقف سشن آسیا که اومده از پایین تا ساعت 12 رو بذاریم پیداش بکنم. ساعت 12 اینجا میشه کف سشن آسیا، این بالا میشه سقفش. اومده اینجا نقدینگی ایجاد کرده، بعد اصلاح داده، این سقف آسیا رو جمع کرده، این گپ رو ساخته که توی یک ساعته بوده
و بعد بازم رفته بالاتر. حالا اومده تا این بالا. فقط اینو بگم و بریم سراغ اینکه چجوری میشد ضرر کرد. اینجا سقف سشن لندن رو ساخته و اینجا هم کف سشن لندن رو ساخته. از بالا دوباره سقف سشن لندن رو جمع کرده. کی جمع کرده؟ اینجا رو ببینید ساعت 4:59 اینجا دیگه سشن لندن تموم شده. وقتی که ظهر شروع شده درجا سقف لندن رو زده و بعد برگشته پایین. حالا پایین چی داریم؟ کف سشن لندن و آسیا اینجا هستش و قیمت هم میبینیم که توی این محدوده گیر کرده و حالا میتونه تارگتش کف لندن و آسیا باشه و گپ هم که اینجا مشخص کردیم که فرولی گپه. ببینید سقف و کف فرولی گپ سقف آسیا و کف لندن هم هست. پس این میتونه تارگت قیمت باشه، ولی قیمت باید بره به گرون فروشی 1 ساعته برسه، بعدش بخواد راه بیفته بیاد به سمت پایین. نگاه کنید اینا تارگت هاییه که میتونه بیاد بزنه و بعدش بره بالا. قیمت باز باید بیادیم بالا چون هنوز تو گرون فروشی نیومده و اینجا هم شکست معتبری نداشتیم. این شکست معتبر بوده، پس باید قیمت بیاد بالا و برگرده بریزه به سمت پایین. این از سقف و کف سشن ها. حالا ما موقعی که میخوایم کار بکنیم، مثلا توی این روندایی که داره شکل میگیره میتونیم بیایم دیلینگ رنج تایم فریم 5 دقیقه رو مشخص بکنیم و با اون حرکت کنیم. ببینید مثلا اینجا یه حرکت انرژی دار رو به بالا داشتیم، اصلاح داشتیم و از اینجا شکست به سمت بالا داشتیم. اینجا یه اصلاحی داده، بعد اومده اینجا سقف ما رو اکستند کرده، اومده تو ارزون فروشی و شکسته دوباره به سمت بالا. دوباره اینجا ما یه دیلینگ رنج دیگه ساخته شده واسمون که حالا اینجا اومده اکستند شده و دوباره اینجا هم اکستند شده و حالا داره از سمت پایین میشکنه و ما اینجا میتونستیم تو ارزون فروشی خرید بکنیم به سمت سقف دیلینگ رنج و گرون فروشی 5 دقیقه که حالا اینجا دوباره اکستند هم شده و حالا داره برمیگرده به سمت پایین. حالا که داره برمیگرده به سمت پایین، با توجه به اون سشن ها و ساعت هایی که خدمتتون عرض کردم، ما از این طرف بعد از این که سقف لندن جمع شد که این خط چینه باشه، از اینجا میبینیم داره به سمت پایین میشکنه. پس ما میتونیم از این طرف هم فعلا یه دیلینگ رنجی داشته باشیم. پس اگر ما توی این ارزون فروشی قبلی دنبال خرید کردن باشیم، مثلا اینجا قیمت برمیگرده و ما رو میندازه بیرون. حالا که از بالا جمع شد نقدینگی لندن، حالا میتونیم دنبال این سقف آسیا هم که زده شده بود، ما میتونیم به سمت کف سشن لندن دیدگاه داشته باشیم. چرا؟ چون قیمت اینجا یه کار ناتموم داره. توی تایم فریم 1 ساعته این دوتا گپ ها رو به جا گذاشته و پرش نکرده و حالا هم داره برمیگرده به سمت پایین. اینم از این. پس ما میتونیم اینجا یه دیلینگ رنج دیگه هم داشته باشیم واسه خودمون که دیلینگ رنج نزولی هم هست که این میشه و میبینیم قیمت اومده توی گرون فروشیش چندین بار و بعد شکسته به سمت پایین و حالا یه دیلینگ رنج دیگه هم اینجا برای ما ساخته که حالا از اینجا هر وقت اصلاح بده میتونیم توی گرون فروشیش به سمت این پایین دیدگاه داشته باشیم، مگه اینکه قبل از اینکه بیاد تو گرون فروشی بیاد این پایین سشن لندن رو کفش رو جمع کنه و اون گپی که این زیر بود و اینجا رو بخواد بیاد ببینه. بعد از اون دوباره دیلینگ رنج های سعودی شکل میگیره به سمت این بالا. توی تایم فریم 1 دقیقه ببینید تمام این حرکت ها گیج کننده است، یعنی میخواد قیمت بیاد پایین، اینجا یه روندایی میسازه میاد به سمت پایین، بعد یه دفعه برمیگرده بالا. ما اگر اینجا بخوایم برای خودمون مثلا یه همچین دیلینگ رنجی رو مشخص بکنیم و توی گرون فروشیش بخوایم سل بزنیم، میاد بالا و ما رو میندازه بیرون، بعد حرکت میکنه میاد به سمت پایین. دوباره اینجا یه دیلینگ رنج دیگه برای ما میسازه و قبل از این که بیاد این کفو بزنه برمیگرده همه رو میندازه بیرون و برمیگرده بالا.
دوباره از این طرف اگر ما بخوایم اینجا رو یک دیلینگ رنج در نظر بگیریم و بگیم قیمت توی ارزون فروشیش نیامده و برگشته از بالا شکست ایجاد کرده، دوباره اینجا یه دیلینگ رنج دیگه داریم که میاد از پایین ما رو میندازه بیرون و ما اینجا اگر بخوایم تو ارزون فروشی خرید بکنیم به سمت EQA یک ساعته، باز اینجا ما رو میندازه بیرون و فکر میکنیم که شکسته به سمت پایین. دوباره از اینجا میخوایم برگردیم دیلینگ رنج نزولی در نظر بگیریم، برمیگرده بالا، دوباره از بالا ما رو میندازه بیرون. یعنی ما هر کاری بخوایم بکنیم ما رو از این بازار میندازه بیرون، مگه اینکه بخوایم توی دیلینگ رنج 5 دقیقه دنبال تمرین کردن یا دیدگاه‌های واسه خودمون باشیم. مخصوصا این که بیایم این شرایط رو در نظر بگیریم که چقدر ریخته به هم و حواسمون به سقف و کف سشن هایی که برای ما میسازه باشه. مثلا اینجا رو میبینیم که اومده آسیا رو زده، سقفشو به سمت بالا داره حرکت میکنه. میتونیم دیدگاه داشته باشیم به سمت EQA یک ساعته و اینجا که میبینیم دیگه شل داره میشه، داره برمیگرده، از معامله‌مون خارج بشیم، چون خیلی وقتا تا همچین حرکتی رو میاد میزنه تا نزدیک یه جایی که میخوایم، مثلا اینجا EQ میاد نمیزنتش، برمیگرده به سمت پایین، دیدگاه نزولی ایجاد میکنه، بعد که همه وارد فروش میشن دوباره همه رو برمیگرده بالا. مخصوصا این که امروز ساعت 8:30 نیویورک یا 4 بعد از ظهر به ساعت ایران اخبار هم داریم و اینجا داره همه رو گیج میکنه. بهترین کار اینه که اگر تجربه کافی نداریم تو اینجور جایی که از بالا و پایین داره همه رو میندازه بیرون، صبر بکنیم و بگیم آقا قیمت با توجه به این روندی که تو تایم فریم یک ساعت هست باید بیاد توی گرون فروشی و از اینجا راه بیفته بیاد به سمت پایین، به سمت این کفایی که اینجا ساخته. اینجا 2 تا کف داریم که تارگت قیمت میتونه باشه واسه امروز بعد از اخبار و منتظر باشیم که قیمت توی این گرون فروشیه به ما یه چیزی نشون بده برای سیل گرفتن. حالا ما میتونیم توی اون ساختاری که اینجا بعد از اومدن قیمت به سمت گرون فروشی اینجا یه ساختاری میسازه و حرکت میکنه به سمت پایین میاد تا به اینجا برسه، توی این ساختاره ورود و خروج کنیم یا از این بالا یه پوزیشنی بگیریم و با ریسک بالاتر نگهش داریم تا بخواد بیاد به این پایینا برسه. اینا دیدگاهاییه که ما میتونیم داشته باشیم و این وسطا با توجه به این اتفاقاتی که امروز توی سشن و کیلزون لندن افتاد میتونیم حسابی درگیر باشیم و هر جور طرز فکری داشته باشیم اگر با تیپی 1 و 2 خارج نشیم ما رو بندازه از بازار بیرون. پس خیلی مهمه که ما شرایط مختلف بازار رو از نظر روندایی که حرکت میکنه یا حرکت نمیکنه و یه جا گیر میکنه بشناسیم و بررسی کنیم ببینیم الان بازار تو چه شرایطی هست، آیا مناسب برای کار کردن هست یا نه و بعدش تصمیم بگیریم. اون تصمیمی که ما میگیریم میتونه ما رو به عنوان یک تریدر موفق و یا ناموفق مشخص بکنه. امیدوارم که این جلسه براتون مفید بوده باشه. فعلا خدا نگهدارتون.